انار تاشقرغان خیلی تعریفی است. میشه یکی از تعریفایش رو بگی که چی ویژگی داره که مردم همیشه ما یاد میکنیم انار تاشقرغان؟ انار خو زیاد داشتم خندار و تگه و نجرا و جرفا هم انار زیاد داره. من تو انار تاشقرغان که از دیگه انار شیرین میباشه بسیار از سیره و کمپوز همون تو دانه های رنگین خوبش سرخ. از مزار میاین تاشقرغان یا از تاشقرغان سمنگان و کابل میرین حتما نزدیک تنگی رسیدین دیگه زید دکان ها مستفید شوین و انارهایی که اینجا هست دیگه بخورین و نوش جان بکنین واقعا کیف خود کرده. تخت رستم وقتی بهار میایه خیلی خوب سبز پوش و زمرد فام میشه. تپه هایش پر از سبزه ها و گل های دیگه عجیب و غریب میشه. اینجا محلی هم بازارشان بوده که اموال اجناس را کنار اینجا خرید و فروش میکردن. امی سایه که فعلا قرار این ساعت بلن دیدنی و تاریخی از دیگه سالای خیلی زیاد گذشته که الان میتونیم ما ببینیم و تاریخ شش هم مطالعه بکنیم. هموطنان و بینندگان بسیار خوبه شبکه آرزو سلام و وقت شما بخیر. ما از مسیر ولسوالی زیبا و باستانی خلم آیسا آیسا می رفتم طرف تنگی تاشقرغان و الا سمنگان، اما در مسیر رای ما نزدیکتر از تنگی تاشقرغان ما در اکسای سر خوردم که واقعا اینجا انار فروشی است و مکمل دکانهایی را میبینیم که انار فروخته میشه. فصل انار گذشته ما اینا میگن که ما در خانه ها نگاه کرده بودیم و قرار است بعد از دیدگاه سوسا بیرون بکشیم و در فصل زمستان هم ما انار داشته باشیم. از این ساعه ما صحبت خود داشتیم، قصه خود کردیم و اصل هدف سفر ما امروز ما تا سمنگان خود رفتیم. درباره وضعیت زندگی مردم شریف سمنگان به شما گزارش دهیم میکنیم. شما باشین. سلام برادر، خوب هستین؟ شما خوب هستین برادر؟ بخیر هستین، صحت سلامت. تشکر. میشه معرفی بکنین خدا نامتان چی است و اینجا را به نام چی یاد میکنن؟ ظلمه هستم از ولسوالی خلم باستان، از تنگی تاشقرغان، از این قریه ایش. خب این یکی از به نام تنگی تاشقرغان یاد میشه برادر. این یکی از انارا زیاد است و فصل فصل انار است فعلا. نزدیک تنگی قرار داریم. بله، تنگی نرسیدیم. نزدیک تنگی قرار داریم. بله میشه به ما نشان بدی انارایی که واقعا اینا را چی کنن نگهداری میکنن؟ در کجا نگهداری میشه؟ اینا که از درختش که کندی باز داخل چخور نگهداری میشه، باز در دکان میاریم کم کم میفروشیم دیگه در مردم. بله. درباره فروشات بگو، چون حالا فصل انار گذشته، شما در خانه نگهداری میکنین تا بتونین در فصل زمستان هم به هموطنهای ما انار بتین و از این مسیر کسایی که سفر میکنن واقعا این فضا بسیار مقبول است و انارهای خیلی زیاد دیده میشه. وضعیت کاروبار زندگی چگونه است؟ حالا کاروبار دیگر نسبت به سال قبل یک کم ذره کمتر میباشه، منتها بازم شکر است از نبودم که همین شکری کشیم کلان گپا. حاصلات انار چطور؟ حاصلات انار امسال خوب بود. انار و انجیر زیاد بود دیگه، زردالو و بادام که بود اواز سرد بود. تو مای عمل دیگه میتونین شما با مردم انار بتین؟ آه، تو مای عمل میتونین که ما میجا نه قیمت نکنیم خیلی در قیمتر شده. چرا که در پاکستان میره انار یک دو سید موتر که تیر بار شده رفت در پاکستان اینجا یک ذره قیمتر شد، باز خودیم هم قیمت خریدیم. انار تاشقرغان خیلی تعریفی است. میشه که از تعریفایش رو بگید که چی ویژگی داره که مردم همیشه ما یاد میکنیم انار تاشقرغان؟ انار تاشقرغان و انجیر تاشقرغان که از نامی از جهان، باز انار خود زیاد است ناشم خندار و تگه و نجرا و جرفا هم انار زیاد داره. من تو انار تاشقرغان که از دیگه انار شیرین میباشه بسیار از سیره و کمپوز همون تو دانه های رنگین خوبش سرخ. اوه چقدر پوستی نازک است. این انار سرخ است یا این خردش؟ اجان اردیش یک قسمت زدانه از یک باغ است. بله کیلوی دیگر... چند است فعلا؟ سیرکی است فکر کنم. این کیلوی 60 روپیه است. بله از این با 50 روپیه است، باز 40 روپیه است، 30 روپیه است، چند رقم است. امی انار خوبش تا به ما یک نشان بده. چرا نه، چرا نه، بیه داخل است.
اینجا هم برادر ما انار تو تکدن. سلام به شما، خوب هستین؟ سلام، خوب هستین؟ بخواست سلام خوب است. شما فروشنده هستین یا آمدن بخرین؟ نه، ما فروشنده هستیم. خب دکان داری؟ بله، دکان هستیم. ما تقریبا 4 نفر شریک هستیم. بسیار خوب. انار چگونه نگهداری میکنین؟ چون حالا فصل انار تیر شده. بله بله، فصل انار. شما انار زیاد دارین، اینجا چگونه نگهداری میشه؟ خراب کنه میشه؟ نه چرا خراب شده؟ از درخت هست، همین کارگرا میشینن، باز در زمین آهسته آهسته میمونن که بخاطر دانش که چی شد باز انار خراب میشه. باز در سرخانه نگهداری میکنیم و باز که در باغا در شخوران نگهداری میکنن. بود همون تو مایده مایده میاریم دکان سودا میکنیم. بسیار خوب. مردم میان میخرن دیگه؟ بله بله، مردم چیز سمنگان، کندوز، کابل. ما دوست داریم یک معرفی بکنی اینجا جایی هست که انار نگهداری میشه، فکر بکنم. بله، دکان از به خاطر همین دیزاین دکان گفتم انار آویزان کردیم دیگه. میجا واقعا میشه جای جان اگه اون تصویر از بالا هم داشته باشی ببینیم که سقف و بالا را چقدر خوب دیزاین کردین، مکمل انار است. پایینش مشتری خو سودا کردیم، برای مشتری دیگه به خاطر کسی انار میشینه جمعی خوره، باز یک عکس گیری میکنم روی از انار. بله خوب. حالا حال ما کجا بشینیم اگه انار خوری کنیم؟ یعنی چه بشینیم؟ سر صندلی بشینیم. صندلی هم دارین؟ امروز هوا بسیار خوب است. بله بله، هوا دیگه چی میگن عملواری است. عملواری است، هوا سرد نیست، گرم است. وقت انار خوری است. اگه میشینیم اگه انار که تعریف کردین اک تو تا میکنیم بعد از ما اسم نمی فهمی سرخ مبرانه نمبره خیر تبدیل میکنین. اگه اون انار هم تو خوب اینجا میشینیم. خب واقعا انار خیلی سرخ است و میگن که تا فصل عمل میتونن انار نگهداری بکنن. کسایی که حتما از این سفر عبور، از این مسیر عبور میکنن و سفر میداشته باشین، از مزار میاین تاشقرغان یا از تاشقرغان سمنگان و کابل میرین، حتما نزدیک تنگی رسیدین دیگه از این دکان ها مستفید شوین و انارهایی که اینجا هست دیگه بخورین و نوش جان بکنین، واقعا کیف خود کردین. خب یه انار چقدر وقت میشه از درخت کنده شده؟ یه انار تقریبا یکان 60-65 روز میشه از درخت کنده شده. بیشتر از دو ماه شده؟ بله دو ماه شده. این چطور که قدر تازه؟ تر و تازه است. بله قن تازه است. فکر میکنه دم داخل این پاکت یک کار تو بینم یه آویزان کردیم خراب نمیشه که هوا دایی که نرسه بوز همون تو تازه استاد میشه. میبینید؟ من احساس کردم که تازه از درخت کنده شده. بله تازه است. واقعا خوب نگهداری شده. کدام میره توتا بکنم؟ یعنی میره توتا میکنیم. بسم الله بگیم که چی میبرایم. نه من تاله دار هستم. نه انا هم خوب شد اونه. اینه واقعا واقعا یه انار این منطقه است. یکان تا میگه انار خوردم جگر واری بود. همون تو جگر واری است. اینه بگه نوش جان دیم. خواه مایک بگیرم که شیرین است یا نه ایش هم مهم است. نه شیرین است، اینش هم بگیرم. صبر که اینجا پایین نغلطه. یه انار این منطقه است. شما بخورین. من هم شیرین است هم مزه‌دار. نوش جان دارم. هم همون تو تازه است که دمی دل میچسبه به برس. سلامت نوش جان. سلامت باشم. یه انار که از این منطقه است. باز پایین هم انار است. یکی که از سیره و از سری هوا هستم دیگه باید. دوستاد اگه من تو خودمانی خوردم واقعا خیلی کیف کرد. انار بسیار شیرین. اما که تعریف انار تاشقرغان شنیدیم دیگه، امروز واقعا لذتش هم بردیم، نوشان کردیم، واقعا خوشمزه تازه است. حتما از این مسیر که مگذرن دیگه انار بگیرن. بله بله، باید به خاطر شما مشتری هستیم اینجا دیگه. بسیار خوب. بله. خیلی خوشحال شدم، آرزوی موفقیت دارم، ان شاء الله زندگی خوب داشته باشین. سلامت باشین. مثل انارات تر تازه و رنگ جگری داشته. سلامت باشین. خیلی ببینید. سلامت باشین. ما یک دور میزنیم ببینیم که دیگه چی اینجا هست. انار خوردیم. من در این سفر مقصد تنها نیستم، آقای حافظ اکبری یکی از جوانهای فرنگی ولسوالی خلمان با خود داریم که امروز قرار است تو سمنگان قصه کرده بریم. آقای اکبری سلام، خسته نباشین. سلام بر شما، خوش آمدین به دیار با عظمت و باستانی تاشقرغان و نام دیگرش خلم زیبا. بسیار زیاد تشکر از اینکه امروز این سفر هم آهنگی کردین و قرار است و تمام هموطنهای ما این مسیر نشان بتیم و زیبایی های خلم و سمنگان را به تصویر بکشیم. انشاءالله. از شما تشکر که دعوت ما را پذیرفتین آمدین. زنده باشین. شما مصروف انار گرفتن بودین که ما آمدم اینجا یک مصاحبه با هموطنهایم داشتم که تعریف انار تاشقرغان شنیدم. ما تو قدم میزنیم دکانها را میبینیم.
و بعد سفر بعدی ما کجا خواهد رسیدیم؟ فکر بکنم تنگی اول میرسیم. تنگی میرسیم و باز همون تا قریه صیاد خلم است. بله. و بعد میریم بخیر انشالله غزنیگک و باز حضرت سلطان و انتهای سفر ما شما امروز تا دره زندان یا دره زندگی در شهر سمنگان. چقدر عالی. امروز ما کلان سفر خود کردیم و زیبایی های تاشقرغان تا سمنگان را به تصویر میکشیم. خیلی از هموطنان ما آقای اکبری از وطن دور هستند. بعد از این تحولات خیلی رفتن و ما همیشه میگفتن که زیبایی ها را و دره های بسیار مقبول و پایه هایی که افغانستان داره به تصویر بکشین. امروز اگه با شما حتما خوش میگذره و امیدوار هستم یک سفر خوب داشته باشیم. پیام من به دوستایی که رفتن از افغانستان ایست که افغانستان ها. همون طوری که در دهه های گذشته با خطرناکترین و شدیدترین شرایط جنگی تحمل کردن، حال خو یک صفحه جدیدی هست. الحمدلله امنیت هم خوب است. بیاین افغانستان با این فقر و بیچارگیش تحمل بکنن و در همینجا باشن، همینجا فعالیت بکنن. بله. اگر فرهنگیستن، اگر سیاسی هستن، هر گروهی که هستن در همین داخل. بله. میسوزیم میسازیم افغانستان. قربان تان انشاءالله بخیر. در این سفر جاوید جان هم هست که تصویرهای زیبای اینجا را با ما به تصویر خواهد کشید. شما با ما همراه باشین. هست سر حرکت میکنیم، دور میزنیم و تصویرهای زیبا صحبتهای بسیار خوب تقدیم شما میکنیم. از مرکز شهر سمنگان رسیدم به تخت رستم. تخت رستمی که در سمنگان واقعا نام داره و تمام مردم افغانستان دوست دارن بیاین درباره تخت رستم بدانن و معلومات حاصل بکنن و از این فضای خیلی قشنگ تاریخی دیدن بکنن. ما با جمع از دوستان اینجا آمدیم. ما معلومات خیلی زیاد درباره تخت رستم ندارم، اما یک مکان است که همه اگه دوست دارن بیاین عکس بگیرن و از این فضا لذت ببرن. ما هم با جمع از اوسا آمدم و قنک فضای دیدنی مقبول است که تمام
شهر سمنگان زیبا دیده میشه و این جایی که ما فعلا قرار داریم به نام تخت رستم یاد میشه. تمام شما با نامش آشنایی دارین. ما آمدیم که معلومات زیاد بتانیم از این ساحت تقدیم شما داشته باشیم. دوستای ما در حال پا شدن از موتر هستن. همونطور میریم که ببینیم چه قصا دارن از تخت رستم. شما با ما بیاین. کسایی که در این سفر با ما هستن حضور دارن اینجا و قرار از درباره تخت رستم زیادتر معلومات حاصل کنیم، آقای حافظ اکبری که از مزار شریف تا تاشقرغان و تا سمنگان با ما همراه بودن و شفیق جان هم همونطور و یک رفیق و یک برادر ما از سمنگان آمدن درباره تخت رستم دوست دارن زیاد به ما معلومات بدن. خسته نشدن؟ خواهش میکنم، در این مسیر نیست که آدم خسته شود. زنده باشین رفیق جان. سلام برسه به شما. اما تو خیلی میریم دیگه بریم طرف به نام تخت رستم یاد میشه. بله اینجا فکرم مردم کمتر میاد اگر همیشه علاقمند به دیدار تخت رستم هستم. تخت رستم را به عنوان یک بنای شکوهمند باستانی کشور ما افغانستان دوست دارم. همیشه که گذرم به شهر زیبای سمنگان باشه و دیگه هدف دیدار تخت رستم است، سیر و سیاحت تخت رستم. بعد از چه مدت آمده این دیدار من از تخت رستم؟ زیاد چی نشده، یعنی تقریبا بعد از 2 ماه از تخت رستم میبینیم. تخت رستم وقتی بهار میایه خیلی خوب سبز پوش و زمرد فام میشه. تپه هایش پر از سبزه ها و گل های دیگه عجیب و غریب میشه. اکبری صاحب تشکر بسیار زیاد. کامیز جان سلام به شما، خسته نباشین. خیلی تشکر از اینکه آمدین و قرار است درباره تخت رستم با ما قصه بکنین. سلامت زنده باشین. سلام به شما و همه بینندگان تلویزیون جهانی آرزو. بسیار زیاد خوشحال هستم که خوش آمدین سمنگان، تشریف آوردین. دیگه سمنگان یکی از ولایت باستانی و تاریخی کشور ما افغانستان است که در شمال کشور واقع شده و استوپه سنگی تخت رستم همونطور که از نامش پیداست یکی از آثار تاریخی و باستانی قدیم کشور ما خصوصاً ولایت سمنگان می باشه که پیشینه تاریخی از این را محققان در کتاب های گوناگون نوشته کرده که به پیش ما مشخص نیست ولی شاید مشخص باشه. همه که ما از بزرگا و کلانا و محققین که ما تحقیق کردیم بیاد دارم که این استوپه سنگی تخت رستم تاریخش بر می گرده به دوران قبل از زردشت که در او دوران در اینجا مرکزی پرستی بوده که مردم می آمده از جاهای مختلف و جای اکرای را به نام رای ابریشم می گفته که مسیر همی کاروان بوده و مردم می آمده و اینجا بودشان پرستش میکرده. یعنی در دوران مردمایی بوده، مردمای بومی و محلی که زندگی میکرده و این تخت رستم همی ساختنش همی تو قصه‌ای را که ما از بزرگا شنیدیم همی است که نسلی بوده، مردمی بوده که زندگی میکده نسل به نسل این مردم این را آمده و ساخته دیگه به نسل دیگه همین چیز مسئولیت سپرده شده. همین معلوماتی که ما داریم فعلا پیش ما همین قدر است ولی بیشتر معلومات دوستا و فرهنگی ها و قلم به دوست هایی است که در این مورد معلومات زیاد داریم. آقای کامیز میشه در باری هم بگوین؟ ما همیشه شنیدیم و دانستیم که مردم وقت سمنگان میاین حتماً از تخت رستم دیدن میکنن، میآیند، معلومات حاصل میکنن، بیشتر عکس میگیرن چون یک فضای بسیار قشنگ است که ما میتونیم تمام سمنگان از اینجا تماشا بکنیم. میشه تو یک دور هم بزنیم کامیز جان؟ تمام سمنگان اینجا دیده میشه و یک فضای بسیار مقبول است. درباره حضور مردم، آمدن مردم بعد از تعولات میشه قصه بکنیم که آیا بازم مردم علاقمند هستند که سمنگان بیاین و از تخت رستم دیدن بکنن؟ بسیار خوب، توریست ها و
گردای زیادی از داخل و خارج کشور به خاطر دیدن سوپه سنگی تخت رسم و آثارای باستانی و تاریخی که در این ولایت موقعیت داره همیشه می آمدن ولیکن بعد از آمدن امین حکومت امارت اسلامی از این که مشکلاتای فراره مردم مشکلاتای اقتصادی و چیزا گپا چیز شده کمتر مردم میایند اینجا ولی بازم خوب است روزانه مردم به دیدن تخت رسم و سیاحت از داخل و خارج کشور خصوصا از دیگه ولایت ها میایند. امروز اگر وقت یاری بکنه انشاءالله جاهایی که نام گرفتین دیگه میریم میبینیم و سفر خود کرده و شما میتونین تا پایان ما را دنبال بکنین. میشه همون تو تمام ما یک دور بزنیم دیدن بکنیم. قصه‌های بسیار شیرین درباره تخت رستم با هم شنیدیم که دوستا گفتن. حالا از تخت رستم بیرون میشیم، میریم داخل شهر سمنگان میشیم و جاهای دیگه هم هست که ما از سمنگان باید دیدن بکنیم و با تصویر بکشیم. ما امیدوار به این هستم که شما تا پایان با ما همراه باشید. ما از استوپه سنگی تخت رستم پایین شدیم و آمدیم در پایانی قرار داریم. آقای کامبیز با ما هستند. درباره ی جایی که فعلا قرار داریم زیاد معلومات ندارم، یک مقدار معلومات آقای کامبیز خواب دادن. خسته نباشین، سلامت زنده باشین. اما روایت هایی که ما شنیدیم از سابقا روایت به این است که در همون زمانی که مردم به خاطر پرستش بود به این منطقه می آمدن، اینجا محله هم بازارشان بوده که اموال اجناسی را که میواردن اینجا خرید و فروش میکردن. امی سایه که فعلا قرار داره؟ این ساعت بله. و همینجا یکی دو مکانی هم است که اینجا بوتایشان مانده بوده و پرستش میکردن. داخل حال بریم را است؟ است. میشه اگه ببینه؟ این دقیقا جای بوده که اینجا اموالشان را خرید و فروش میکردن؟ بله. فکر کنم اینجا بازه زا دیده میشه به خاطر ترمیم کارش جریان داره یا توقف است؟ من از طرف اداره مربوطشان باسازی میشده، کارش متوقف است. یعنی محلی است که از اون زمان باقی مانده، یک چیز همین طرف است یکی همون طرف. بله. من امیدوار هستم دوباره باسازی شروع شود تا بتانیم که بعد از باسازی هم ما گزارش داشته باشیم برنامه تهیه بکنیم. شما در جریان هستین اکثر جای تاریخی باسازی و مرمت قرار گرفت، مورد مرمت قرار گرفت که تخت رستم هم تا جایی را که ما معلومات داریم مورد همی چیز بود که حال فعلا کارهاشون شاید متوقف باشن، ولی دیوار احاطه ای از طرف وزاره اطلاعات فرهنگ باسازی شد و دیوارش اعمار شد. بسیار خوب. دیگه جایی هم هست که دیدن بکنیم اینجا؟ ای قرار که دیدن میشه فکر کنیم این مثل دوکان ها ساخته شده بود. بله دوکان هست که ساخته شده. او طرف فریم یا ایسا؟ خب فرمایید ما دقیق ببینیم که داخل من دقیق معلومات ندارم، ولی این جایی هست که نمو وقتا بوده دیگه. این هم با مشکل دوکاکنی هست که بوده. بله واقعا جای دیدنی و تاریخی از سالهای خیلی زیاد گذشته که الان میتونیم ما ببینیم و تاریخش را مطالعه بکنیم. گامبز جان قرار است دیگه کجا را به ما معرفی بکنیم؟ یکی تو محل دیگه هم که در این قسمت هست و یکی هم در این طرف ها اگه میشه بریم میبینیم. اونجا چی هست گامبز جان؟ اونجا همون جایی را که میگن که بود اونجا پرستش میشده، نمیشم که این موضوع دقیق هست یعنی مقصد محل همی تک چیز ریدم اینجا هست. میشه در باره این محلی که فعلا قرار است ببینیم اکتار معلومات بتین اینجا چی هست و کجا هست؟ که برتان گفتم امون محلی شاید بوده باشه اینجا که امون مردم در اون زمان بتایشان پرستش میکردن. همین ساحه که فعلا همین ساحه هست. بله جای جان میشه تصویر هم داشته باشه. واقعا یک جای
دیدنی است که نیاز به ترمیم داره. اگر کارهای شروع شود که بتانیم حداقل از اینجا استفاده بسیار خوب بکنیم. بله، نیاز به ترمیم مرمت داره. ما آمدم داخل شهر سمنگان زیبا قرار دارم. از داخل شهر هم حتما صحبت ها تقدیم میکنم. اما یک رستورانت که من اینجا تماشا کردم مشتری خیلی زیاد داشت، بیروبار زیاد بود. من خواستم که درباره غذاهای اصیل سمنگان هم در شما صحبت تقدیم بکنم. شما بیاین که کدام غذاها را سمنگان داره و بیشتر مشهور است. سلام علیکم. و علیکم سلام. خوب هستین ان شاء الله؟ بخیر باشید. خسته نباشید. میشه خدا یک معرفی بکنین؟ خوب گرم هم از اینجا. ما رولا هستم از ولایت سمنگان. میشه در باره کاروبار زندگی تان با ما قصه بکنین که شب روز چطور مگذره؟ کاروبار شکر از خوب است دیگر، دیر میشه دیگر. شما دیگر کبابی هستین؟ کبابی هستیم. بله. کباب دیگر خوب مزدار پخته میکنین؟ بله. نگان وقت سوخته؟ نه سوخته؟ نه. اگر بخوایم که ما بتانیم کباب خوبش پخته بکنیم چه کار بکنیم؟ خب کباب گوشت برز دیگه نمروی چی زخته میشه، نمروی پیاز و سیر و نمک. و شما بیرون از رستورانت قرار دارین؟ اینجا اگه وقت مشتری ترشه و سلام میکنن؟ بله سلام. چی سلام میزنه؟ کباب گوشت برز. بسیار خوب. بله. میشه که ما هم یک پکه بزنم که؟ بله. مقصد ما تجربه ندارم، اگه سوخت با ما قرار نیست. تو سهیز پکه کردنم؟ بله. بفرمایین کال نسوزه. بسیار زیاد تشکر. ما برم داخل ببینم که چند نوع غذا دارن شما. خیر باشین. شما هم همونطور تقییم ما بکنین که آب هوا بسیار خوب است، گرم است. از کدام را بریم؟ همونطور بریم؟ کامیز جان هم با ما هستن. یک ببینیم کدام غذا را دارن. اول ما را آوردن آشپزخانه اینجا دیگه برنج است. سلام علیکم. سلام علیکم جان. آجان خوب هستن؟ صحتتان خوب است؟ میشه خدا معرفی بکنین با ما؟ صدیق الله. صدیق الله، شما دیگه آشپز هستین؟ پلاو دم میکنین؟ بله بله. میشه از غذاهای سمنگان با ما قصه بکنین؟ کدام غذا را بیشتر مردم اینجا میخورن و شام میکنن آماده میسازن؟ سمنگان زیادتر قابلی از کباب، چاینکی، داشی، قبرقداغ، دیگی، همین چیز هست دیگه. قابلی سمنگان مشهور است فکر کنم بیشتر. شاید امکان داشته باشه. خب روزانه چقدر برنج آماده میکنیم به خاطر مشتریاتون؟ دمی دیگ ما یک دو نیم سیر پخته میکنیم. پیش از او حکومت خوب بود ولی کمتر شد. این شب روز کاروبارتون چطور است؟ خوب نیست دیگه. نظر سابقه ان شاء الله بخیر. خوب شو میشه کم برنج هم بکشین که ما تعریف کردن کم امتحان بکنیم. نه قابلی آماده شده، قرار است که ما برایم داخل بشینیم و قابلی نوشان بکنیم. اما سر دک واقعا خوشمزه است. اقدر که با ما کشیدن باز چه قسم این نیم خوراک است؟ یک خوراک تازه خوراک کمتر است. خب باز قیمتش چقدر است؟ 150 افغانی. مردم میاین بعد از تحولات هم به خاطر نخوردن. من قسمی که از این مسیر میگذشت و مقام بیروبار بود، خاطرم آمدم داخل گفتم ببینم. گیروبارای سابق نیست دیگه. خوب است بسیار کم 50%. میشه از یکان خاطره تان با ما قصه بکنین؟ یک دقیقه میاد خاطرات جوانی ها تازه شوه. کدام وقت شده که دیگه دان سوخته باشه و مشکل پیدا کرده باشه؟ نه. نمک زیاد شده باشه دیگه؟ ما خود نسوخته و آشپزخانه ما یک دفعه سوخته بود. امی دیگ نسوزه به این شهر. دیگ نسوخته. موفق باشین، به مشتری هایتان برسین. بسیار زیاد تشکر. ایره هم دیگه داخل ما میشینیم روان بکنیم. جای جان بیا خودتم اما تو قصه کده بریم داخل رستورانت شویم. بیرو بارم زیادتر است. سلام علیکم. خوب هستین؟ سهر شما خوب است؟ میشه خدا یک معرفی بکنین به ما؟ اسم ها جو بایدلاست، سکتن باشنده ولایت سمنگان. شما دیگه فکر بکنم مالک همین رستوران است. بله. درباره غذای اصیل سمنگان ما دوست داشتم زیادتر بفهم که زیاد معلومات نداد. غذایی که واقعا مردم اینجا میپزن و مردم زیاد نوشان میکنن کدام غذا است؟ همون تعریفیش. تعریفیش قابلی پلو و روغن کنجد است، قابلی ازبکی، کباب است. چند رقم کباب، مرغ الفام داریم از کباب دیگه، کباب تیکه است، کباب شامی است، قبرقداغ است و
دیگی است. فعلا شما در می رستوران خودتان چند نوع غذا آماده می سازید؟ یک هفت رقم است. بله. کاروبار چطور میگذره؟ بعد از تحولات کاروبار، وضعیت زندگی مردم، کار رستورانتوری چگونه است؟ شکر پروردگار خوب است. او تو که قبلا بود نیست دیگه. مردم هم که آمده دیگه طالب برشان اگه معاشات و چیزی تعیین نشده یا مجبور مکلف است. نرخ ها ارزان کردن یا بلند برده؟ نرخ ها والا ارزان شده لیکن. خاطر اینکه کاروبار کمتر از بتونه مردم بیاید بله. رستوران تا غذا نوشان بکنن نخوار هم پایین آوردن. بله کم پایین آوردن. سابق که بود مثلا یک قطع روغن می خریدیم، موازم روغن های کنجی تو چیز استفاده مفید 3.5 ساعت 400 هم 5 کیلو رو می خریدیم. آلی هم اونا را 800 920 رو پایین دو چند شده متاسفه. دو چند سه چند شده بله. مگم نان ما هنوز هم پایین شده. ما نرخ شاروالی که برای ما داده مورد اسلامی سرکشی نداریم 150 رو با نرخ داده قابلی را از او بالا نمیگیریم. ما امیدوار هستم این مشکلات هم زود حل شو و مردم بتونه به راحتی زندگی خود پیش بره. سلامت و بخیر باشین ان شاء الله. به کار و بارتان برکت باشه. تشکر از شما، از تلویزیون شما که اومدین. خدماتتان رنج فرام تشکر بسیار زیاد. قربانتان بخیر باشین. اینجا خیلی از هموطنان ما هستن، کامبیز جان هم هستن. فکر بکنم با ما قابلی میارن دیگه. بله حتما. قابلی را زیاد تعریف کردن نه؟ خوبش از قابلی من. قابلی آمده صدا هم دارن. جای جانم تو میایین بفرمایید. اکبری صاحب. از اینجا بگذرم. از قابلی سمنگان ما زیاد تعریف شنیدم که اینجا هم آوردن دیگه. قبلا هم آمده بودن قابلی سمنگان نوشان کرده بودن؟ بله صاحب، یک بار دیگه هم در همین رستوران تا آمده بودم. لذت قابلی بود همراه ما و حال باز به سراغ همین رستوران تا آمدیم. قابلی بسیار خوشمزه از روغن کنجی تصفیه کردن دیگه. خوبونه گفته یکان تا که همون تو آن روغنی چرب. بله خیلی از هموطان های ما از مسیر سمنگان مگذرن، از هر ولایتی که دوست دارن سفر میکنن و یا مسیر خانهشان است حتما میان نان نوشان میکنن و ما گفتن که غذای تعریفی سمنگان قابلی پلو و قابلی کنجد است. راست گفتن بلیا. اینا که شما کم ای چربان ما که نان گرفته که شروع کنن بعد میفهمین که ما میسر دک خوردم اثر تکلف نیست دیای ما و واقعیت است. زنده باشین. از اینکه یخ نکنه اگر نوشان میکنیم نوشان تا با هم نوشان. بله بفرمایید. و ماس بسیار خوب. این اول اگه ماس بگیریم اگه سای ماس شما خطور زیاد شما اقای مسا شیرین مزه ها را چه خوبی. اینجا که من قرار دارم مرکز شهر سمنگان است. اینجا دکان های خیلی زیاد است. قسمی که یاد کردم مرکز شهر سمنگان است. اینجا همه چیز پیدا میشه و اکشار جمع و جوش است که خیلی از هموطن های ما اینجا مصروف هستن. نزدیک که چاشت است اینجا پکوراه ماده میشه و اینجا هم مگه هموطن ما بولانی پخته میکنن. سلام خوب است؟ خوب است لالا جان. اینجا تشکر میشه خدا معرفی بکنین. من سعی ستار استم بولانی پس. آقای ستار میشه در باره کاربارتان بگوین و چقدر مدت میشه اینجا بولانی آماده میسازید؟ تقریبا اینجا 3 ماه میشه. کاروبار چطور؟ شکر است خدا. روز روزگار زندگی خوب تر میشه؟ شکر است لیکن قیمتی است یک ذره آرد و بیدر روغن این چیزا. امی که شکر خوب است اینو کاروبار است اگه امی کفایت میکنه دیمی خاله بولانی هم بتین. چند دانه بولانی بتا خاله؟ 2 دانه بولانی بتین. دانه چندی است؟ دانه 10 روپه است. ارزان هم بوده اگه دانه 10 روپه بوده. و اینجا آماده خودتان آماده می سازین تندور هم از دگر همون تو گرم گرم پخته می کنین. پیسه خاله را هم گرفتن مایده شبتن باز قصه می کنین دگر. ما خاله دو روزانه چقدر می تانین بلانی بفرشین؟ چند دانه روزانه؟ اینجا 200-300 بلانی جور می کنین. شکر است خوب است دگر. این را کجا آماده می کنین؟ این در خانه جور میکنیم و اینجا سودا میکنیم. در خانه جور میشه اینجا میاین تندور هم خوب داغ از دگر همینجا پخته میکنین و گرم سودا میکنین. بله شکر است. سلامت باشین، موفق باشین، به کار و بارتان برکت باشین، بخیر باشین. همون تو میریم دگه چی هست اینجا؟
سعادت خوب است، آرامی بخیر است. ماهی پخته میکنی؟ بله ماهی پخته. ماهی کیلو چند است سمنگان؟ کیلوش 2.5 لالا جان. 2.5 است. بله. از مزار کده قیمت بوده؟ بله ها. از مزار میارین؟ از کابل میارین دیگه. چطور است بازارهایتان؟ والله شکر است. وضعیت های فروش و زندگی؟ شکر است میگذره دیگه، یک روز تیر میشه نیم اینجا هستیم دیگه، کاروبار هم نیست واقعا. روزانه چند کیلو ماهی میتونیم بفروشیم؟ یک 10 کیلو 15 کیلو تیر میشه روزانه ماهی. کم شده دیگه؟ نه فروشات کم است، مردم اقتصاد ضعیف است دیگه، خرید فروش نیست. این ماهی که اینجا دیده میشه ماهی کلان هم از هر کدام شاید از 1 کیلو زیادتر به از 1 کیلو. چی نام داره این ماهی؟ ماهی های شیرماهی است. شیرماهی لقه شیرماهی است. بسیار خوب، موفق باشین. بخیر باشی برادر. سلامت باشین. اینجا مک بازارک دیدم میشه که هموطنای ما مصروف دکانداری هستن. سلام خوب هستین؟ سعد شما خوب است؟ میشه خدا معرفی بکنه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. یکی از دکانداران مارکت مدینه. از خواهی سمی اولا میشه در باره کاروبار و زندگی تان بگین در سمنگان بعد از تحولات چگونه از کارهایتان؟ بعد احسان خداوند هرچی که خدا بخواهد مگر شکر نعمت نعمت را افزون کند، کفر نعمت از کفت بیرون کند. شکر فضل احسان خدا است. منتها کاروبار نظر در سابق یکان 50% هم نمانده دیگه، باید هم شکر است. شکر از امی که روز روزگارتان خوب تر شاه سعدمند باشین که فاید نکن. بله بله شکر. این مارکت ها گفتین بنام مدینه یاد میشه؟ بله مارکت مدینه. چی زیادتر پیدا میشه در این مارکت؟ در مارکت مدینه از وسایل مردانه، زنانه، طفلانه، کل چیز رایش باق و کل چیز هست دیگه. انشالله پیدا میشه. بله بسیار خوب، موفق باشین، سلامت باشین. شکر. بیاین که این مارکت ها یک دفعه ببینیم بگردیم که داخل مارکت چی هست. سلام جان لالا، خوب هستی؟ جانش بخیر هستی؟ سعادت خوب هست. چی کار میکنی؟ رنگ والی. بود رنگ میکنی؟ ها. امروز چند کار کردی؟ هیچ کار نیستم. امروز هیچ کار نکردی؟ یک رفع ندارم. خب کجا میشینی؟ گل خشلا. خب نامت چی هست؟ عبادالله. عبادالله جان، مکتب میری جان لالا؟ میرم تو آل نمیرم. خب صنف چند بودی مکتب الا کردی؟ یک. صنف یک بودی؟ حال نمیری مکتب؟ ها. خیلی بخیر دیگه، کاروبارات خوب شد باز مکتب تا. برو پدر جان چی کار میکنن؟ حالا پیر شده دیگه. پیر شده؟ خانه دیگه کی کار میکنن؟ کی پیسه کار میکنن؟ برادرم در مدرسه میخوانه، روز پنجشنبه جمعه اینجا میاد. درس میخوانه؟ ها. بجور باشی جان لالا. بخیر باشی. دور بزنیم مارکتا. وطنهای ما سر نان چاشت هم بودن دیگر نانشان جمع کردن. سلام علیکم بابا جی، خوب هستن؟ صحت هم خوب هست، آرامی بخیر هستن؟ سمنگان هستن دیگر؟ سمنگان هستیم. دکان دارن اینجا؟ دکان داریم. کاروبار زندگی بخیر میگذارم؟ والا مزا نداره، دکانداری بیخی نیست. این از صبح بیسون شیشتیم هم اینجا که 500 روپر سودا نکردیم. دکان چی دارن؟ دکان بنجاره. دکانداری بیخی بند شده هر چیز. کارو مار خراس. مردم میاین میبینن؟ مردم میاین میبینن، میگه که قیمتی است دیگه، پیسہ نداریم ما متر رفت تیر شده میره پس. چقدر وقت میشه در سمنگان دکان داریم؟ در سمنگان یک 5 سال میشه. 5 سال میشه. موفق باشین، ان شاء الله کارا بخیر باشه. زنده باشی، زنده باشی. تاسفانه تمام هموطنای ما شکایت ازی دارن که کاربار نیست. ما امیدوار به این هستم که ان شاء الله کاروبار دوباره شروع شه و هموطنان ما بتونن روز روزگار و زندگی خود به فکر آرام سپری بکنن. یک دکان زرگری است، فکر ببینیم اجازه است. سلام خوب هستین؟ سعادت شما خوب است، آرامی بخیر هستین؟ اسمتون؟ نوریدین. نوریدین خان، میشه درباره کاروبارتون بگین چه وقت میشه اینجا دکان دارین و در سمنگان زندگی میکنین؟ زنده باشین. تقریبا 8 ماه میشه که دکان فعال کردیم. خب پیش از چیکار میکنین؟ پیش از او سر بازار دکان میوه خوش داشتم. بله. حالا زرگری جور کرده؟ فعلا زرگری جور کرده. چطور کاروبارا نرخ طلا چی گونه است؟ سابق کده ارزان شده؟ قیمت شده؟ بله طلا دلار که بلند است طلا قیمت شده از روز به روز. می فروختیم یک 4 مبه 3 مبه 3600 حالی از 4200 4300. کدام طلا؟ طلای عربی 18 عیار. طلای گرام طلای 21 عیار که از گرامش 5000 است. او طلا عیارش بلند است. بله. همین اطلاعی تعریفی که خانم‌ها زیاد خوش میکنن با دیزاین مقبول باشه و خودتان هم آورده باشین به خاطر
مردم که بخرن در سمنگان کدام از اینجا دارن اگه نشان بده؟ فعلا خود در افغانستان هم طلای 18 یار زیاد خریده میشه، می طلای که میبینین همه 18 یار فعلا خوش میکنه دیگه، همین طلاست دیگه، طلای کویتی میگه او هم خوش میگره، او از رقم قیمتر است، اونقدر کسی نمیخره، می 18 یار زیاتر میخرن. بله سابق که بود یک مقدار مردم کاروبارش خوب بود، طلا زیادتر می خریدن. بله بله. و بعد از سوالات مشاهده هستیم که مردم کم رنگ تر می آیند. بله بله. زرگری ها مراجع می کنند. حالا در این شب روز چقدر فروشاتتان خوب شده و چقدر می توانند زندگی خدا خوب با آرام پیش ببرند؟ سابق که در کاروبار است، وقتی که می مجاهدین ها طالب ها که آمده کاروبار بسیار کم شده، از او پیش خوب بود، حالی فعلا همی یک ماه دو ماه میشه که کاروبار هیچ مزه نداره، هیچ کاروبار هیچ چیزی نیست. بازم شکر است میگذره دیگه. شکر است. بله بله. جور هستین، سلامت هستین. بخیر باشین. تشکر از شما. بخیر باشین. از داخل شهر ما صحبت های بسیار خوب تقدیم شما کردیم که وضعیت هموطنهای ما را دیدیم، دکاندارا، کسایی که کاروبار انجام میدادن. بفرمایید این سرک بیروبارم هست. سلام به شما، خوب هستید؟ خوب هستید، جاده جار هستید. تشکر. فکر کنم تاکسی داره. بله. اسمتان؟ خال محمد. خال محمد خان میشه در باره کاروبارتان بگوین، کاروبارتان خوب است؟ والله کاروباران هست دیگه، همین تو بیکاری هست، همین داری با تا بیگار کار میکنم، 300 400 کار میکنم در تل مندازیم، تل هم 80 رو پس هست. بله. از اینجا شما تاکسی شهری هستین یا دلائن کار میکنم؟ همین در شهری هستیم دیگه ما. هر کس که هر جای دوستاش میبرند. بله همینطور. از اینجا اگر از اینجا بخوایم یک مقدار را داخل سمنگان بریم چند خواهد گرفت؟ تا بندر بریم در پس یه لینی باشه، در پاس بره 50 رو بمیره، چهار نفر بشنه؟ 70 رو 80 رو بشه در. تشکر بسیار زیاد، انشاءالله کاروبارهایتان خوب شما باشه. سلامت، بخیر باشید. بخیر باشه. هموطنهای گرامی، ما از این که هوا تاریکتر نشه میریم طرف دره زندان ولایت سمنگان، جای دیدنی است، از اونجا هم صحبت های خیلی زیاد تقدیم شما میکنیم، شما هم با ما همراه باشید. در دره زندان ولایت زیبای سمنگان قرار داریم. واقعا این فضا دیدنی است و دریا را، آب شفاف دریا را قند تماشا میکردم، لذت میبردم. و قلبا تشکری میکنم از شما عزیزا و بزرگوارایی که همیشه برنامه های ما را از طریق یوتیوب آرزو و شبکه آرزو تعقیب میکنن. برنامه ما امروز در ولایت سمنگان اینجا به پایان خود رسید و کسایی که با ما هم سفر بودند و در این سفر قصه کرده از شهر مزار شریف آمدیم تا تاشقرغان و سمنگان و دره زندان، حالا دیگه از اینا هم تشکری بکنیم بعد بریم. دوستا خسته نباشین. خسته نباشی آقای نصر احمد شریفی، زنده باشین. امروز واقعا قربانتان، امروز واقعا خوش گذشت و شما تمامتان واقعا به زحمت شدین، قلبا تشکری میکنم. تشکر از شما که همراهی کردین. زنده باشین. من امیدوار هستم خوش گذشته باشه شفیق جان. بسیار تشکر، بسیار خوش گذشت. واقعا از بکش ماما. بله بله. زنده باشین. قاری صاحب از شما هم تشکر، به زحمت شدید. خیر باشین، خواهش میکنم. در واقع از شما تشکر. زنده باشین. و از رفیق سمنگانی ما که جایهای دیدنی سمنگان معرفی کردن، از کامبیز جان هم تشکری میکنیم. در پایان خیلی کوتاه درباره دره زندان میپرسیم که مسیر تا کجا میره. بسیار زیاد تشکر. دیگه خوش شدیم که امروز همراه شما بودیم. دیگه خوش آمدین. این موقع قریه در زندان است که مربوط شهر ایبک میشه. از این مسیر دو ولسوالی مردمش رفت آمد میکنه، ولسوالی خرم سرباغ و رایدواب. و در اینجا از طرف تابستان یک تفریحگاه بسیار خوب به مردم سمت شمال است، اگه بگویم مبالغه نمیکنم. دیگه در زندان از طرف تابستان خوب یک جای سرسبز و دیدنی است.
از این مسیر که بریم دیگه میره طرف دره زندان و خرم سارباغ. ولسوالی خرم سارباغ و رویداب که در تابستان ولسوالی خرم سارباغ و همین مسیر تا خرم سارباغ یک جای دیدنی است واقعا. بسیار زیاد تشکر از شما از آقای اکبری و شفیق جان. سلامت زنده باشین. بسیار زیاد خوش شدیم. بخیر. خوش آمدین. بازم بیاین سمنگان ما در خدمت. زنده باشین. از دوستایی که تا هنوز ما را تعقیب کردن یک دنیا سپاسگزاری میکنم. ممنون هستم از سفری که از بلخ تا شهر ایبک داشتیم براتون خوش گذشته باشه. روز و روزگار خوش براتون آرزو میکنم. همیشه لبخند بزنین و شاد زندگی بکنین. بای بای.